چطور بچه‌ها، درود بر شما. اومدم راجع به فیلم نوسفراتو صحبت کنم. چند سال اخیر تقریبا هر ویدیویی که دادم همش متن داشته. این ویدیو الان متن خاصی نداره، از الان میخوام اینو بگم. اینکه حالا چقدر ساده تر کنه، چقدر بیشتر جامپ بزنم، اینا رو نمیدونم، ولی هنوز هدفم اینه تجربه‌ام با اثر رو شرح بدم. حالا توی این تجربه ممکنه یک سری جا صحبت نمادگرایی باشه، یک سری جاها نباشه، به خاطر اینکه خب اون شکلی که ما داشتیم تجربه میکردیم، با هم میدیدیم چه چیزایی رو متوجه میشدیم. مثلا دیدی اینجا گناه اول حرص و طمع، گناه دوم فلان، این طاعون حسادت و چه میدونم زهر مار. ولی جدا از اونا اصلا نیستش که صرفا چشم نواز باشه. رابرت ایگرز که کلا کارگردان دوست داشتنیه و خیلی کاراشو با دقت، هدفمند، با شدت، یعنی به شدت پر از جزئیات در میاره. I don't like accidents. I don't like improvisation. I like to just do it. و حالا توی این فیلم هم تونسته خیلی خوب کارش انجام بده. اصلا نیستش که صرفا چشم نواز باشه، ترسناکی باشه که زیباست و ازش لذت ببری. نه، میتونی خودت اونجا تصور کنی و حس اون وحشت رو به خودت بگیری. قدرتی اینو داره که تو رو کاملا توی اون اتمسفر و فضا قرار بده، نه اینکه صرفا یه چیزی نشون بده که به نظر ترسناک میاد یا حتی واسه بعضیا مثلا اینجوری که زیباست. گاتیک دیگه، بلادبورن. حالا نمیخوام راجع به یه سری مسائل صحبت کنم چون اشاره کرده بودم، برای خودم حتی نوشته بودم آقا مثلا باورم نمیشه همچین داستانی صرفا وجود داره، به خاطر اینکه یکی یه نسخه ازش رو نگه میداره وقتی قرار بود بین بره، و به خاطر کپی و دزدی بودن از دراکولا یا همچین چیزی، و اهمیت پایرسی، و اینکه به خاطر پایرسی مالا همچین اثری داره. صحبت پتا که اصلا هیچی، یعنی اونو کلا ولش کن، که میاد میگه نه هیچ کارگردانی حق نداره تصور خودشون، تصویر ذهنی که از یه چیزی داره رو به پرده بکشه. نه کی گفته موشا آدم رو ببرن؟ نه اصلا درامای حول محورش هیچی. اینا کاری ندارم. ولی یه چیزی که حداقل خارج از فیلم میتونم بگم اینه که خوشحالم نظر مارکتینگ و فروش موفق بوده، چون اکثرا کارهای ایگرز همش رو ضرره. یعنی هر کدوم شما نگاه کنید انقدر بودجه داره و هیچ کدوم به سوددهی نرسید، یا اگه رسیده حداقل دیگه اون موقع دیگه من چیز نکردم متوجه بشم. ولی آره، از این نظر خوشحالم. خیلی فیلم تمیز و اسموفیه، یعنی کامera ورک و کات‌های تمیز و دوست داشتنی داره. ولی دقیقاً با همین قضیه من یه مشکلی دارم. سری جاها نمیدونم، حالا مثلا یه سری حسایی کلا تو فیلم بود که نمیدونستم دقیقاً این حسو باید بگیرم یا نه. مثلا بعضی جاها حالت یه ذره خنده‌دار داشت، مثلا یه سری سکانس‌ها دیالوگه بود، یه سری سکانس‌ها حتی شکل ترسه بود، یا اکتورهایی که به نظر میاد دارن اوور ریاکت میکنن، بیش از حد دیگه دارن خودشون اکسپرس میکنن، یا اون رولر کوستری از احساساتی که توی اون صحنه وجود داره و برفرض بگیم اگه دوربین داره جابجا میشه، مثلا اینا توی اتاق دارن میچرخن، لاگ شات هم هست، انقدر این صحبتشون بالا پایین میشه، اون حس جابجا میشه که تو حس میکنی کات خورده، که مثلا یه لحظه کرکتر همچین حسی داشت، یه لحظه همچین حسی داره، یا یه لحظه انگار داره عین دیوونه ها میرقصه، رقص آمبولانسی میره. حالا مثلا یه سری جاهای اینطوری بود که بگم نمیدونم، دقیق نفهمیدم. اوکیه که اینو بخوام اینجا بگم مثلا تو فرست ایمپرشن اون توی اون تجربه، ولی خودم یه سری جا نفهمیدم که دقیقاً هدف اینه، هدف من این تجربه رو بگیرم آیا، یا چطور میتونم مثلا عمق بیشتری بگیرم. توی این عمق بیشتری گرفتن مثلا یه چیز دیگه ای که میتونم بگم، مشکلی باهاش ندارم، نمیگم ایراده، ولی مشکل دارم با خودم بابت این چیز کردم. مثلا چرا بد چیدم، حس گذر زمان و حس شدن اینکه چقدر داره زمان میگذره یه سری جاها درست در نیومده، انگار اگه بگیم درست در نیومده. برای همین میگم به عنوان ایراد بهش نگاه نکنید. نمیتونم پیدا کنم اون نقطه به خصوص رو که چطور به اثر نگاه کنم و چطور به این حس گذر زمانه توجه کنم، که اتفاقا مثلا 2 روز شاید مثلا اینجا گیر بوده کرکتر، ولی کارگردان نمیخواد تو حس این که صرفا 2 روز بوده رو بگیری، حس میکنی 1 ماه گذشته، مثلا 1 ماه اینجا گیر کرده بوده. و در حقیقت قضیه هر چقدر هم 2 روز باشه، تو میخواد یه همچین حسی رو داشته باشی که انقدر عذاب آور، انقدر ترسناک، انقدر آکارد حتی بعضی جاها، که تو حتی متوجه گذر زمان هم نمیشی. این اصلا انگار آخرت و زمانه. وقتی دنیا داره بین میره، نابود میشه، کی به زمان توجه میکنه؟ میدونی اصلا گذر زمان چطور حس میشه؟ مگه خیلی با سرعت همه چی داره بین میره. هرچند که این سرعت رو میگم در رابطه با شکل ترسش
خیلی اتمسفریکه، خیلی شاید واسه بعضی اینطوری باشه که دیستربینگ ایمیجریه، یک حس اینو در میاره که تو رو با خودش تو یک اتاق حبس کرده اتفاقا، ولی خیلی اسلو برنه و انیمالیستیکه، اروتیک هارر یک سری جاها. خب و اینطور نیستش که جامپ اسکر بزنه، یه بخش اتفاقا سایکولوژیکال داره و اون حالت فیر آف آنون و اون ظرافت و عمق و آیسبرگی که یک سری جاها تو خودش میگیره باعث شد به محض اینکه فیلم تموم شد برگشتم از اول یک سری جاها رو دوباره دیدم، در لحظه از شوک شد، اینجا واو اصلا همین که مثلا فیلم شروع میشه اول صفحه سیاهه، از وجود هیچی چه چیزی انتظار ما رو میکشه، ما انتظار چه چیزی رو باید داشته باشیم، چه چیزی از اون عمق تاریکی بیرون میزنه و یه اون بازیگر خانومه بیرون میزنه، اون چیز عجیب غریبی نیست. اما یک سری جاها من میتونم بگم این نوسفراتو حتی بازم تئوری یانگ به خودش میگه. این ورژن نوسفراتویی که ما الان اینجا داریم، من اون فیلمی که 1922 1982 نمیدونم کی اومده اون دیدم، اون موقع اومده اونو ندیدم، اونو نمیدونم، ولی این ورژن نوسفراتو اینطوریه که شیطان، هیولا، نوسفراتو به هیچ وجه نمیتونی ازش فرار کنی و نمیتونی از بین ببریش. اما یه نکته جالب داره، نه به خاطر اینکه پلات آرمور روشه، نه به خاطر اینکه خیلی دیمن قویه، از نظر سایکولوژیکالی این نگاه کن، این نوسفراتو شیطان و موجودیه که نمیشه از دستش فرار کرد حتی وقتی فقط در سر یک نفر دیگه وجود داشته باشه، تو ذهن، خیالات، تو باورهای یک نفر دیگه وجود داشته باشه، باز رو تو هم تاثیر میذاره و تو رو از بین میبره. خیلی یه سری جاها اون راجع به اون خورنی بودن و انیمالیستیک بودنش میشه صحبت کرد، منتها توی اون بخش نودیتی و اون اروتیک هارر و اینا من شخصا اونقدر حالیم نمیشه که بخوام راجع بهش صحبت کنم. بیشتر چیزی که واسه من جذاب بود دقیقا همون بخش این ترس، این پلیدی از وجود ما میاد، از درون ما یا دنیای بیرون ما، فراتر از ما. و میگم اون تئوریای یایندی که مثلا میشه داد که از همون اول نوسفراتو رو چیزی که زنده میکنه درخواست‌های کاراکتر توی فیلم شماست که فکر میکنه به اصلا خودش از اون عمق سیاهی، از اون تاریکی بیرون میزنه و درخواست میکنه، فکر میکنه به چیزی و به اون چیزی که فکر میکنه به خودش فرم میگیره، شکل میگیره و اون افکار و کلمات حالا تبدیل به یک نوسفراتویی شدن که هولی شت اصلا رو صفحه هست تو اینجوری که الان چه غلطی میخواد بکنه این تو، یعنی وجودیتش برای تو ترس رو در میاره. اولین باری که یکی از کاراکتر فیلم با نوسفراتو روبرو میشه یه مقدار اینجوریه که مثلا حالت آکارتوریه، ولی مثلا همون یک دو روز که میگذره با اون اوج وحشت میرسه، میگم تو حس نمی‌کنی اوور ریاکت داره میکنه. شاید یک سری جاها به نسبت اون کاراکتر زنه آره، ولی اسم بازیگران متأسفانه از ذهنم پریده که بیام مردوزن، ولی به نسبت کاراکتر مرده آره و تو هم باهاش میترسی و اینطوری که آقا این الان قراره چه غلطی بکنه. و اینطوری نیستش که مثلا وقتی کاراکتر رو میگن هیز کامینگ تو اینجوری باشی که مثلا گیم آف ترونز قراره بشه، مثلا قرار نایت کینگ بیاد بعد با یه چاقو بخوره بمیره. نه واقعا یه چیزی که داره از بین میبره همه چی، تا اونو با خودش آورده و همه چی رو داره از بین میبره و صرفاً سایه وجودش و سنگینی سایه‌اش یا افتادن سایه‌اش روی بقیه داره اون زندگی رو از بین میبره و اون کنترل و قدرت کاراکتر رو نشون میده که نوسفراتو باشه. فیلم دوست داشتنی بود، فیلم خیلی خفنی بود. یک سری جاها شاید مثلا این سور رو مثلا خواستم خودم بپرسم که برم سرچ کنم ببینم که به چه دیدی و چطوری دارن میگن مثلا از زمان فیلم شاینینگ ترسناک ترین فیلمی که تا الان ما داریم نوسفراتوه. منتها خب فرق میکنه، شکل ترس واسه هر کسی فرق میکنه، اصلا چطور میتونیم مثل چیزا رو تعریف کنیم همه اینا، ولی واقعا ترسناکه، واقعا ترسناکه. It's creepy, it's spooky و به شکل‌های مختلفی اثر رو دوست خواهید داشت. یعنی ویژوال دیزاین مثلا اتمسفر باشه، چه بدونم اون بخش سایکولوژیکاله باشه، حتی اصلا صرف فیلم بودن، سینما بازیگرا باشن و اینکه چطور اکت میکنن، خیلی چیزای مختلفی داره که میشه بهشون توجه کرد. مخصوصا رابرت ایگرز میگم کارگردانیه که
به شکل‌های مختلفی میشه ازش تعریف کرد. کاراش مثلا میگم یه سری جا تو بخوای بگی هیستوریکال اکورسیتی میگی رابرت ایگرز انقدر ظرافت و اون دقت تاریخی رو داره و توجه میکنه به اون دیتیلا و از وجود یک سری چیزها داستان خودش رو در میاره که واقعا هنرمندانه است. ولی آره صحبت کلیه که با نوسفراتو دارم، تجربه عجیب و غریبی نداشتم باهاش که مثلا خیلی بخوام بیشتر از این، نه اینکه مثلا تجربه‌ام بد بود یا خوب نبود، نه تجربه خیلی خوبی داشتم، ولی مثلا تجربه‌ای نبود که میتونه بگم غیر قابل تعریفه. منظورم اینه تجربه‌ای نیستش که مثلا نیازش بشه نیم ساعت زمینه چینی کنم، متن بنویسم که آره اینجا از این کلمات و از این واژه‌ها میتونم استفاده کنم تا به بهترین نحو احسن اون حس رو تعریف کنم. شما باید خودتون اثر رو ببینید و ببینید خودتون چه حسی میگیرید ازش. من صرفا در همین حد میتونم بگم که اثریه که کنار نخواهم گذاشتش و یکی دو بار دیگه هم احتمالاً بهش برگردم، چون اینجوری هم که نه به شکل‌های مختلفی من میتونم بهتون نگاه کنم. حتی اثری هستی که منو به سمت‌های مختلفی هول بدی که مثلا چه بدونم برم ادبیات کلاسیک در رابطه با خیلی چیزهای مختلف رو بخونم تا با یک سری شکل طرزها، روایت‌ها و چیزها بیشتر آشنا بشم و این حرفا. همین چیز دیگه نمیمونه. به نظر خودم چیزی جا ننداختم. اون موقع که اصلا داشتم تجربه میکردم که اصلا اینقدر درگیر شده بودم نمیخواستم پاس کنم، آلتو نمیکردم مثلا بنویسم فلان تیکه فلان جا یادم باشه حتما که مثلا این دیالوگ یه جوری بود، یا اینجا فلان دیتیل چقدر خوب بود، یا اینجا اشاره به تئوری فلان داره، یا اینجا از فلان دید فلسفی مثلا چقدر جالب میشه به اثر نگاه کرد، چه عمقی داره، چقدر مولتی لیر فلان شده است. صرفا اینطوری بودم که هر چه زودتر حداقل ویدیو رو رکورد کنم و این چیزایی که تا همین الان شنیدید رو براتون تعریف کنم. شما هم اگه ندیدید هنوز پیشنهاد میکنم سراغش برید. چیز زیبایی است. حالا اینکه دیگه بگم ترسناکه یا نه واقعا نمیدونم، چون یه سری پیشنهاد دادن یه سری جای جوریه. من میام میگم فلان فیلم اصلا شکل تعریف کردن بیشتر، حالا اینا کاملا یه بحث دیگه است. یا من بیام بگم ترسناک، اصلا اون تصور شما از ترسناک چیه، اون شکل تعریف من از اون اثر چیه، چی فهمیدم چی نفهمیدم، چطور دارم تعریفش میکنم. ولی آره اگه دوست داشتید راجع به فیلم میتونیم توی تلگرام، دیسکورد، هر جا که خودتون اوکی، تو همین کامنت های یوتیوب صحبت کنیم راجع بهش. چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.